سلام دوستان، امشب اومدیم توی خرمشهر یه گشتی بزنیم. با من همراه باشید. به خاطر موقعیت جغرافیایی خرمشهر که در جنوب ایران قرار داره، مردم اکثرا شبها برای تفریح از منزل خارج میشن. یکی از جاهایی که مردم برای تفریح میرن حاشیه رود کارونه که کافه و رستوران‌های خیلی زیادی اونجا هست و مردم برای غذا خوردن به اونجا میرن. همچنین برای پیاده روی میتونن تو ساحل رود کارون قدم بزنن. تو بعضی مناسبت ها مثل اعیاد و یا تعطیلی های آخر هفته اینجا فوق‌العاده شلوغ میشه و نمای خیلی زیبایی به این قسمت میده. دوستان، حمایت شما از کانال من فوق‌العاده برای من ارزشمنده و به من انگیزه میده که بیشتر ویدیو درست کنم. دوستانی که از مدل ویدیوهای من خوششون میاد ممنون میشم که کانال من رو سابسکرایب بکنن و نوتیفیکیشن کانال رو روشن بکنن. بچه این کلیپه رو میخوام بذارم یوتیوب. نگاه اینجا نورش خوبه. اومدیم لنج سواری، جمعیت رو میبینید چقدر شلوغه. خب میریم که سوار لنج بشیم.
اینجا راسته فلافلی هست که فلافل های خیلی خوشمزه ای رو اینجا میتونید امتحان بکنید.
این یکی از لنج هایی هستش که تبدیل به کافی شاپ شده و شما میتونید اونجا تشریف ببرید و نوشیدنی های مختلف رو امتحان بکنید. ساحل رود کارون برای پیاده‌روی شبانه فوق‌العاده زیباست.